عرض سلام به شما بینندگان محترم. با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که در کنار این خبرهای بد و ناراحتی‌ها و استرس‌هایی که داریم بتونیم به سلامتیمون اهمیت دوچندانی بدیم و با یه سری تمرین‌ها و ورزش‌های خوب بتونیم زندگیمون رو سالم مدیریت بکنیم. خب در ادامه برنامه‌های چند هفته قبل میریم به ادامه برنامه‌های زانو که متاسفانه به خاطر این بیماری کرونا و ایام سال نو یه وقفه بینشون پیش اومد. همونجوری که اگه خاطرتون باشه برنامه‌های زانو را با یک سری آناتومی و پاتولوژی یه سری ناراحتی‌های و بیماری‌های زانو شروع کردیم. بعدش رفتیم خدمت شما یه سری تمرین‌های ساده رو نشون دادیم، یه سری تمرین‌های ساده برای آرتروز زانو مخصوصا نشون دادیم و در برنامه بعدیش یه سری تمرین‌ها رو سخت‌تر و اضافه‌تر و بیشتر کردیم و در واقع باعث اینجوری باشه که برای هر بیماری ما از تقریبا حرکت‌های خیلی ساده شروع می‌کنیم، در کنارش یه سری تکنیک‌های دیگه انجام میدیم و اون موقع میریم به مسائل تقویتی و ثبات اون مفصل یا بخشی از بدن میپردازیم که در این برنامه راجع به زانو هست. خب اینجا بنده به طور خیلی مختصر و سریع یکی دو سه تا تکنیک کمک کننده به آسیب‌های زانو رو براتون نشون میدم که امیدوارم چون مفصل زانو طوریه که آسیبی نمیتونین با خودتون وارد بکنین و این تکنیک‌ها هم هیچ مشکلی برای زانوتون ایجاد نمیکنن. بنده یه چند تا تکنیک خیلی ساده نشون میدم که یا خودتون یا یک همکاری، یک فامیلی، یک عضوی از خانواده‌تون میتونه برای شما اینا رو انجام بده. فرض کنید خودتون ببینید یه انگشت رو بالای پاتلا میذارین، این غضروف کشکک زانو، یکی هم بالاش، leave it to me please. در واقع یه انگشت اینجا، یه دست اینجا، یه دستم اینجا. ببینید یواش اینو هول میدیم بالا، هول میدیم پایین. خیلی خوب تا آخر برین، نگه دارین چند ثانیه و بریم بالا. همینو یه 5-6 دقیقه تکرار بکنید. خیلی حرکت خوبیه برای تاندون پاتالا که هم اینجا یه بورسا داریم، یه کیسه هوا هم اینجا داریم و همچنین برای غضروف زیر کشکک زانو خیلی تکنیک خوبیه. یکی بعدی میبریم بیرون و داخل، یه دست انگشت اینور یکی اینور، خیلی راحت. حالا خودت نشون بده الان، show me by yourself. خب همین دو طرف استخوان کشکک زانو رو میگیرید، خیلی راحت به بالا و پایین ببرید. معمولا اولش اینا یکم درد داره، مخصوصا برای کسایی که آرتروز زانو دارن یا آسیب‌های کشکک غضروف زانو دارن یا پاتلا تندون درد میکنه. تو دونده ها، تو افراد مسن و ده ها شرایط دیگه هست که این تکنیک ها خیلی میتونن مفید باشن و موبیلیتی و دامن حرکتی کشکک و مرتب در حالت خوبی نگه میداره که بدن شما، پای شما میتونه به خوبی خم و راست بشه و حرکت بکنه. یه تکنیک خیلی ساده و خوب و مفید دیگه ای هست که شما خودتون میتونید برای زانوتون انجام بدین، اینه که دستتون رو قشنگ این قسمت پایین کشکک زانو میذارین، یه انگشت دیگه هم روش میذارین، خیلی نرم اینجا رو به این میگن فریکشن. یک تکنیکی هست که انجام میدین و به مدت 5-6 دقیقه اینو تکرار میکنید و یکی هم این بالاش قشنگ دوتا دست رو میذارید یا دوتا انگشت همیشه بالا هم باشه و این حرکت رو، این تاندون اینجا باید در واقع تونش اندازه باشه. by yourself الان both finger on top of each other please. خیلی راحت یه 2-3 دقیقه این تکنیک رو انجام میدین که این خیلی باعث در واقع پایین آوردن درد و بهتر کردن دامن حرکتی میشه. و معمولا یه مشکل دیگه هم که همونجور در برنامه اول اشاره کردم برای آسیب‌های زانو، در همه آسیب‌های زانو با وجود میاد. ببینید بارها گفتم وقتی شما یک جای درد داشته باشین و بخواین حرکت بکنید، به خاطر اینکه اون زانو نمیتونه خوب بار رو تحمل بکنه، نیرو رو تحمل بکنه، تمام بافت‌ها و مایچ‌های دور ساق پاتون، رانتون، همه اینها یه جورایی تحت فشار زیاد بایستی کار بکنن و وقتی بافتی هم بیشتر از حد تواناییش کار بکنه، در نهایت
دچار آسیب میشه. به همین خاطر شما از همون روزهای اول زانو بایستی اون تمرینای جلسه اول رو نشون بدین. بعد عرضم به حضورتون که برین سراغ تمرین‌های دفعه بعدیش، برنامه بعدی، و بعد در کنارش میتونین تکنیک ها رو به طور خوب انجام بدین رو بدنتون و در نهایت به تمرین‌های این برنامه میرسیم که در واقع برای ثبات زانو و مرحله آخری تمرین‌های زانو هست. پس بینندگان عزیزی که تازه دارن این برنامه رو نگاه میکنن، خواهش میکنم بریم برنامه‌های چند هفته قبل که بر مورد زانو بوده از اول ببینید، بعد تا به اینجا برسید. خب در همین حالت میتونید بخوابی النا و یه سری تمرینای خیلی خوب زانو رو براتون نشون میدم. اول بایسیکل انجام بده که میتونید 1 دقیقه open your hip all the way down. very good. این تمرین خیلی خوبیه، هم برای پاتون و همه مایچه‌های بافتای پاتون خوبه، هم برای ناحیه شکم و کمرتون خوبه و از همه مهمتر فشارش نه زیاده نه کمه، برای مفصل زانوتون خیلی خوبه. چون وقتی دوچرخه میزنی پا خم و راست میشه، این کشکک شما یه 2-3 سانت بالا و پایین میره و باعث بهتر کردن دامن حرکتی میشه. یکی بعدی قیچی میزنید که باز برای مایچه های بغل پاتون خوبه. ببینید بینندگان، وقتی حتی همون بیماری ساده تاندون پاتلا رو هم که داشته باشین، یا مینیسک یا آرتروز، تمام این بافت ها باعث تقویت بشن، چرا که این زانو را 10 مایچه از طرف ساق پا میان، 10 مایچه از ران از جلو عقب میان که به این زانو ما ثبات میدن. پس با 1-2 مایچه ما نمیتونیم، با تقویت 1-2 مایچه ما نمیتونیم این زانو را خوب بکنیم. در واقع بر مبنای آسیب یه جاهایی ما میایم خود اون بافت آسیب دیده را تقویت میکنیم، یک جاهایی بافت مقابل اون رو تقویت میکنیم که اینها رو البته بنده به جزئیاتش نمیپردازم، پیش همکاران فیزیوتراپیست که برین خودشون انجام میدن. ولی شمایی که تو خونه هستین و راه و چاره دیگه ندارید، این تمرین‌ها رو انجام بدین، مطمئنا نتیجه خیلی خوبی خواهید گرفت. خب در همین جا یک کشش هم میخوام بیان نشون بدم. بیا بشین النا، که این مایچه های پشت پا چون کوتاه میشن، باعث اینا رو برین تاچ توز بکن که این مایچه های پشت پاتون رو کش بیارین که خیلی تاثیرات خوبی داره. البته این کششی را ترجیحاً در آخر کار انجام بدید. خیلی عالی. خب النا اون کافیه، بیا بالا لطفاً. یه سری تمرینای دیگه هست که حالا دیگه وارد مرحله همونجوری که گفتم ثبات زانو میشیم، که میتونید اگه به عنوان مثال جیم میرید، یه 3-4 دقیقه 5 دقیقه حتی تا 10 دقیقه این دستگاه رو استفاده بکنید که اکثر جیما دارن و به اون صورت برای زانوی شما به هیچ وجه بد نیست. خیلی با مقاومت کم شروع بکنید و 1-2 دفعه که تکرار کردید میتونید مقاومت رو که اکثر دستگاه ها دارن اینجوری تنظیم میکنی. اگر بلد نبودید از مربی کسی تو جیم بپرسید که مقاومت هر هفته 10% ببریم بالا و نمیخواد تا خیلی زیادم برید و برعکس باز میزنی. دوباره برای مایچه های پشت پا خیلی خوبه. خب خیلی عالی. پس اینو میتونید یا تو جیم برین. یه جاهایی افرادی برفرض نمیتونن جیم برن یا ندارن، از این پدال های کوچیک دوچرخه بگیرید تو خونه، دوچرخه بزنید، فقط پدالشه، در واقع رو صندلیتون مبلتون نشستین با پاهاتون دوچرخه میزنید که کار اینو میکنه. در واقع تمرین بعدی یا میتونید تو خونه رو زمین معمولی 10 دقیقه این تمرین رو انجام بدین، یا اگه دسترسی به تردمیل دارین یا باشگاه میرین یا تردمیل تو خونه دارین، تو خونه انجام بدین. معمولا خیلی تردمیل رو برای دویدن استفاده میکنن، ولی از این تردمیل میشه خیلی تکنیک‌های خوبی استفاده کرد. اولیش اینه که یه 5-6 دقیقه خیلی راحت حرکت میکنید، سرعت رو 4 و 5 بذارید خیلی راحت، ولی شیبش رو ببرین تا ماکسیموم. این تردمیل ها اکثرا میتونید تنظیم کنید که شیبش بیاد بالا
وقتی که شیب میاد بالا انگار که رو سربالایی حرکت میکنه، خیلی بهتره. یکی بعدی Elena, not too fast please. It's okay. یکی بعدی سرعت رو میاریم رو 1.5 تا 2 و افراد مسن هم خواهشان اینو رو تردمیل انجام ندن و دستتون میگیریم به اونجا. لازم شد این دکمه سیفتی رو هم به بلیزتون میزنید و 2 دقیقه 3 دقیقه به بغل را میرید. این همونجوری که اشاره کردم بافتایی که ثبات میدن به زانو، یه سری از ساق پا میان، یه سری هم از ران میرن که از رو همدیگه رد میشن و اینجوری زانو رو ثبات میدن بهش. به همین خاطر این نوع تمرینا باعث تقویت مایش‌های بغلی پاتون میشه. بعد این دستتون رو میگیرید به اینجا، حالا یواش میچرخیم به عقب راه میرید. حالا دستو بگیرید اینا. معمولا حالا چون ایشون هم همکار من کار کرده اینا براش ساده است، ولی دفعه اول دوم اینا یکم سخته و ریسک افتادن داره. به همین خاطر مواظب باشین که نیفتین و افراد مسن و بچه هم اینا رو نکنن لطفاً. رو زمین هم میتونید شما همین کار رو بکنید. توی یه فاصله 3 متری 10 دقیقه برین بغل به بغل و بیاین. بعد عقب بریم بیاین. بعد میچرخیم به این ور. حالا بچرخ به این ور. عالی. الان مایچه های بغل ران، مایچه های بغل پا، همه اینا کار میکنن که باعث تقویت مایچه های مختلف بدن میشه و دوباره میچرخیم به جلو. خب کسانی که در این مرحله از رکاوری و ریهب زانو میخوان به دو برگردن، میخوان به فوتبال برگردن، همینجا وقتشه که شما یه 5-6 دقیقه بدوین. و برای دو هم برفرض کسی که مینیسک زانو داشته، اگه اولش بهش بگی برو بدو، هم اشتباه، هم آسیب رو بدتر میکنه و هم ایمپکت زیاد رو مینیسک داره. ولی این چند مرحله و این چند هفته تمرین‌ها رو که شما انجام داده باشین، از یه طرف اون تکنیک‌های دستی رو انجام داده باشین، بدن شما و مخصوصا زانوی شما آماده شده تا یه 5 دقیقه هم بدوین که اگه دویدین دردی نداشتین بازم بیشتر از 5 دقیقه نرین، وایسین 2 روز بعدش 1 دقیقه 2 دقیقه بهش اضافه بکنید. همینجوری به 10 دقیقه 2 میرسونید. بعد اون دیگه میگیم اینتروال رانینگ، یه 10 دقیقه 5 دقیقه میدوین، یه 2 دقیقه پیاده میرید، سرعت رو کم میکنید. با این نفع شما میتونید دوتون هم بالا برید در کنار تمرینای دیگه. البته خب در کنار این تمرین‌ها یه سری تمرین‌های قوی کننده باید انجام بدیم. یکی از این تمرین‌ها که کتلبل میگن بهش، اینو میگیرین دستتون و اگر نداشتین یه وزنه تو خونه میتونین یه شیشه دبه آبی وردارین، خیلی راحت این کار خوب میشه انجام داد. پاهاتون رو باز میکنید اندازه شونتون و میرین پایین و دستاتون میارین تا بالا. این خیلی تمرین خوبیه برای زانو، برای مایچه های باسن، برای مایچه های دستا، ولی فعلا ما برای زانو انجام میدیم. هیچ عجله نکنید، وزن سنگین ور ندارین در اولش. بارها گفتم برای رکاوری و بهبودی ما نیازی به وزن سنگین نداریم، ولی بدون وزن و بدون مقاومت هم اون بافت ترمیم پیدا نمیکنه. پس همونجوری که گفتم ترمیم آسیب بدن همش برمیگرده به فشار و مقاومت مناسب در لحظه و زمان مناسب. ببینید دفعه اول بنده هیچ کدوم از این تمرین‌ها رو نشون ندادم، ولی الان برنامه 4 زانوست اینا رو براتون نشون میدم. پس باعث شما اون 3 مرحله رو طی بکنید تا به اینجا برسید. خب اینم یه بار دیگه نشون بده لنا. پس خیلی راحت میاریم بالا، زیادم نمیخواد بریم پایین. نفس عمیق میگیرین میدین بیرون و معمولا موقعی که مایشه منقبض میشه شما باید نفس رو بدین بیرون. خیلی عالی. خب اینم انجام دادین. یکی بعدی، یا میتونید برید تو جیم، یه دستگاه های هست با اونها انجام بدین،
یا هم خیلی راحت میتونید به عنوان مثال یه وزنه نیم کیلویی 2 کیلویی بر مبنای زمانش، اگه اولش شروع میکنید برای دفعه اوله با یه وزن نیم کیلویی شروع بکنید، ولی بعد یه هفته 10 روز میتونید نیم کیلو 1 کیلوش بکنید. اینم به این راحتیه که اگه همچین وزنهای انکلی ویت میگیم ما، اگه تو خونه نداشتین میتونید یه قوطی نیم کیلویی شکر یا یک قوطی ربی چیزی توی جوراب بذارید، اون ورش هم ببندید، دور مچ پاتون میبندین. put on please. و خیلی تمرین های خیلی خوبی میتونیم با اینا نشون بدیم که باعث تقویت both of them please. با همچین چیزی که اشاره کردم، با یک چیز خیلی ساده شما میتونید تو خونه برای خودتون با یه جوراب یه وزنه بذارین توش درست بکنید. یه رو صندلی مبلی میشینید، یه پا میاد بالا یکی میره پایین، 2 تا 15 تا اینو انجام میدین. یکی بعدی میارین بالا و میچرخونید بیرون و نگه میدارین. یه hold on for 20 second up، نگه دارین. این مایچه داخل ران تقویت میشه که ثبات دهنده خیلی مهمیه، میاد اینجا بالای پاتلا فیکس میشه. و پای بعدی پس میارین بالا میچرخونین بیرون و 20 ثانیه 30 ثانیه نگه میدارید. با همین وزنه ها میتونید پاشین و راه برید یه 5 دقیقه تو خونه. منتها تمام روز، جایی من کلیپ دیدم یکی از همکارا میگفت تمام روز با این وزنه ها راه برید، اونم اشتباه بینندگان، اووریوز میشه برای اینکه. ولی برای 2 دقیقه 3 دقیقه با همین walk a little bit just، با همین وزنه ها 2 دقیقه 3 دقیقه راه برید، منتها 1-2 دفعه در روز تکرار بکنید. و بهترم هست که روز در میان تمرینات قوی کننده رو انجام بدید. خیلی عالی. باز با همین حالت میتونید لاین داون and do the bicycle and leg race please. با همین وزنه بعد 1-2 هفته که دوچرخه بدون وزنه زدید میتونید دوچرخه بزنید. منتها اونم باز نصف ساعت رو دوچرخه نزنید، 30-40 دفعه به جلو 30-40 دفعه به عقب کافیه. یکی بعدی دوباره همون لگ ریز رو میتونی بزنید با این وزنه کوچک. تمام اینا باعث تقویت این مایچه جلوی پاتون میشه، مایچه بغل پا. و یا همون قیچی رو با همین وزنه بزنید، سیزر رو لطفا بزن النا، که خیلی تمرینای خوب و تقویت کننده عالی هستن. خیلی خوب، اونم کافیه. اگه احیانا تو جیم میرین 2-3 تا تمرین دیگه میشه انجام داد. بیا بالا النا. یکیش اینه که تو برنامه 2 هفته پیشم نشون دادم، اسکوات میزنید که یک وزنه 10 کیلویی در اولش بدون وزنه بود این برنامه اگه خاطرتون باشه، بعد با 5 کیلویی، حالا در این مرحله با وزنه 10 کیلویی اسکوات میزنید که خیلی تمرین خوبی برای زانوهاست. با همین منوال میتونین لانجینگ انجام بدین که حالا اینم نشد 2 تا وزنه 2 کیلویی 3 کیلویی دستتون میگیرید. اولش هم باز بدون وزنه انجام بدین. در اولش که زانو در دارید اینا رو نمیتونید انجام بدین و صحیح هم نیست انجام بدیم. به همینجوری اشاره کردم ما الان به مرحله 4 فاز 4 آسیب‌های زانو میرسیم با تمرین که رو هر پایی یه 10 تا میزنید. اگه خیلی قوی شدین میکنید واکینگ لانجز که میتونید راه برید و لانج بزنید که میریم پایین، قدم بعدی. عالی. منتها میگم باعث اینا خیلی حساس باشید و فشار زیاد به بدنتون نیارید. خب اگه تو جیم میرید میتونید تمرینای خیلی زیادی دیگه با دستگاه ها انجام بدید در فاز آخر ثبات زانو که خیلی از شما چون تو خونه انجام میدیم، بنده سعی میکنم مختصر و مفید برای تو خونه بیشتر بگم. یکی از تمرینات دیگه که خیلی خوبه، گفتم زانو رو وقتی درمان میکنیم باید هم مایچه ساق پا رو ترمیم بکنیم هم ران پا رو. برای ساق پا تمرینی که خیلی خوبه هیل ریزه که در واقع پاشنهاتون رو میاریم بالا. این تمرین برای افراد مسن هم خیلی خوبه. میتونید دستتون رو بگیریم به دیوار برفرض اینجوری و بریم بالا و بیایم پایین. خیلی راحت، هم امنه هم سیفه، نه میافتین نه چیزی. اینو 2 تا 15 تا میتونید انجام بدید. این مایچه ساق پا یکی از مهمترین مایچه های بدن برای افراد مسن مخصوصا.
و یه تمرین دیگه ای که اگه تو جیم رفتین میتونه انجام بدین، روی این دستگاه مشابه این دستگاه مختلفن میشینید و با یه وزن 10 کیلویی شروع میکنید. بسکی به سنتون داره، بسکی به قوی بودن بدنتون داره، به 10 ها چیز بسکی داره که امیدوارم اینا رو خوب مدیریت بکنید که مشکلی پیش نیاد. و در این حالت پاهاتون رو میاریم بالا خیلی راحت و میریم پایین. دفعه اول و 15 دفعه اینو انجام میدین. بعد وزنه سنگین نزنید خواهشن، وزنه سنگین سریع آسیب رو بدتر میکنه. نفس عمیق میکشی همیشه و 15 تا دفعه اول، پس 15 تا، دفعه دوم وزنه رو یکم میبریم بالا، 10 تا دیگه میزنید. یه لول میریم بالاتر وزنه رو، یه 10 تا دیگه میزنید. و یه تمرین دیگه هم که خیلی خوبه برای این حالت، با 2 تا هول میدیم بالا، یه پا رو ریلکس میکنید. حالا 1 2 3 4 5 با 2 تا هول میدیم بالا. این اکسنتریک ترینینگه که با هر دستگاهی هم میشه انجام داد. حتی اینا که وزن برداری هم کار میکنن میتونید تمام ماچه بدن رو با این فرم تقویت کرد. پس با 2 تا میایم بالا، پای خوب رو ریلکس میکنید. 1 2 3 4 5 تا 5 میشمارین تا برسیم به پایین. و در آخر کارم الینا that's fine thank you یه چند تا کشش انجام میدین. یکی که این کششی بود که به دیوار خم میشدین برای ساق پاتون، پشت پایتون نشون میدین. الینا اینو نشون بده لطفاً. وقتی داره به آخر میرسه من اینا رو سریع نشون بدم. یکی اینه که الان اینجا کش میاد، همینو میتونین لبه پله نشون بدین. الینا اینجا هم نشون بده همینو. میریم پایین روی 2 تا پاتون، میریم پایین وای میسین، تمام این ماشه الان کش میاد. بعد یه پا رو میاریم بالا روی یه پا. on one leg please. this one here that people can see. Okay. very good. و پای بعدی. خب یکی بعدی هم بچرخیم و تای stretching please. turn over do the tie stretch. یه دستتون میگیرین، پنجه پاتون رو بگیرین و اینجوری کشش بیارین که مایشه رانتون کش میاد. و یکی هم که تاش توز میکنید. پس همیشه با تمرینای گرم کننده شروع میکنیم، تقویت ها رو انجام میدیم، کششی ها رو انجام میدیم، تکنیک های دستی لازم باشه انجام میدیم، مدالتی انجام بدیم و اینجوری زانوی شما رو خوب میکنیم. خب در اینجا به آخر برنامه میرسیم. به اتفاق الینا با شما خداحافظی میکنیم و تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.